جناب شیخ، بذارید همین اول کار آب پاکی رو روی دستتون بریزم. انسان یک حیوان باهوشه که روی کوهی از غرایز جنسی و خشونت نشسته. شما تمام عمرتون سعی کردید به مردم بگید که دنبال خدا و آسمان باشن. ولی بذارید حقیقتی رو بگم که من در مطبم وقتی بیماران نقابشون رو برمیدارن میبینم. تمام اون عشقهای آسمانی که شما از اون دم میزنید فقط یک روکش شیک روی موتور اصلی وجود ماست. لیبیدو یا همون میل جنسی. ما همون میمونهایی هستیم که فقط کت و شلوار پوشیدیم و یاد گرفتیم چطور وحشیگری خودمون رو پنهان کنیم. بچه که به دنیا میاد دنبال معنا نیست، دنبال لذت بردنه. این حقیقته، بقیه‌اش قصه است. آقای دکتر، شما دارید به سایه آدم روی زمین نگاه می کنید و فکر می کنید خود آدم است. شما آنقدر سرتان را در لجنزار جسم فرو کرده اید که یادتان رفته آسمانی هم هست. من انکار نمی کنم که این بدن خاکی شهوت دارد، خشم دارد و مثل حیوان غذا می خواهد. اما این قفس است، نه پرنده. شما دارید زندان را مطالعه می کنید. من دارم فرد زندانی را می بینم که دارد خودش را به میله ها می کوبد. شما فکر می کنید چون پاهایمان در گل است، پس ذاتمان هم از گل است؟ نه، ما سیمرغیم که در این خرابه گیر افتاده ایم. شما اسمش را می گذارید غریزه، من اسمش را می گذارم غربت. کدام سیمرغ؟ کدام پرنده؟ اینا فقط مکانیزم‌های دفاعی ذهن شماست جناب شیخ. علم به ما نشون داده که ساختار مغز انسان از 3 بخش ساخته شده و بخش اصلی و فرمانده ما نهاد یا همان آیدی است. یک بخش کاملا ناخودآگاه که فقط یک چیز میفهمد. من همین الان لذت میخواهم. این احساسات عرفانی و اخلاقی که شما سنگش را به سینه میزنید فقط حاصل ترس ما از جامعه است. ما میل جنسیمان را سرکوب میکنیم چون میترسیم تنبیه شویم. بعد این انرژی سرکوب شده تغییر شکل میدهد و میشود شعر، میشود هنر، میشود عبادت. به این میگوییم تسعید. پس آن سیمرغی که میگویید فقط همان میل حیوانی تغییر شکل یافته است که لباس قشنگ پوشیده تا شما احساس پوچی نکنید. اگر ما فقط یک مشت غریزه و گوشت و پوستیم، پس چرا راضی نمی‌شویم؟ اگر انسان حیوان است، پس باید وقتی غذایش حاضر و جفتش کنارش است، خوشبخت‌ترین موجود باشد. ولی دکتر، خودتان بهتر می‌دانید که اینطور نیست. چرا آدمی که همه چیز دارد، هنوز ته دلش یک حفره بزرگ احساس می‌کند؟ چرا پادشاهان دنیا هم شبها از دلتنگی خوابشان نمیبرد؟ این بیقراری مال جسم نیست، چون جسم با نان و آب ساکت می شود. این ناله همان روح است که شما انکارش می کنید. شما می خواهید با تشریح کردن مغز جای پای خدا را پیدا کنید؟ مثل این است که رادیو را باز کنید و سیمهایش را پاره کنید تا گوینده را تویش پیدا کنید. معلوم است که پیدایش نمی کنید. آن بیقراری و حفره‌ای که حس می‌کنید صدای خدا نیست عطار. آن هزینه تمدن است. ما برای اینکه همدیگر را تکه پاره نکنیم و جامعه بسازیم، مجبور شدیم غرایزمان را زنجیر کنیم و این فشار باعث شده همه روان رنجور بشویم. اما گوش کنید شیخ، اگر واقعاً می‌خواهید بدونید ریشه این حس دلتنگی و عشق به خدا از کجا می‌آید، و قول می‌دهم تا آخر این بحث به شما ثابت کنم که این فقط یک ترومای کودکی و ترس از بی‌پدری است، باید خوب به حرفایم گوش دهید. چون من در روانکاوی چیزی را کشف کردم که تمام کتاب‌های عرفانی شما را زیر سوال می‌برد. ما خدا را نساختیم که پرواز کنیم. ما خدا را ساختیم چون هنوز بچه‌هایی هستیم که از تاریکی می‌ترسیم. شما اسمش را می‌گذارید ترس، من اسمش را می‌گذارم اشتیاق. شما می‌خواهید با عقل جزئی و آنچه را قوه کوچکتان خورشید را انکار کنید. عقل شما فقط تا جایی می‌آید که پای سود و زیان وسط است. ولی جایی که عشق شروع شود، منطق شما مثل برف آب می‌شود. شما دارید سعی می‌کنید تشنگی ما را با تحلیل کردن فرمول آب درمان کنید. ولی ما خود آب را می‌خواهیم. باشد دکتر، من تا آخر این بحث می‌مانم تا ببینم این علم شما چطور می‌خواهد دردی را که با دارو آرام نمی‌شود درمان کند. ولی یادتان باشد،
عشق اینجا آتش است و عقل دود. عشق کامد در گریزد، عقل زود. جناب عطار، بیایید در مورد این عشقی که شما در 7 شهرتون از آن حرف میزنید علمی صحبت کنیم. شما ادعا میکنید که انسان دنبال خداست. اما تحقیقات من روی هزاران بیمار نشون داده که موتور محرک تمام رفتارهای انسان فقط یک انرژی بیولوژیک است به نام لیبیدو یا همان انرژی جنسی. حتی وقتی شما شعر میگویید یا یک عارف عبادت میکند، در واقع دارد همان میل جنسی سرکوب شدهش را تغییر جهت میدهد. ما به این میگوییم تسعید. یعنی چون جامعه اجازه نمیدهد ما مدام دنبال لذت جسمانی باشیم، ما آن انرژی را تبدیل به هنر و عرفان میکنیم تا آرام شویم. پس این سوز و گداز شما نشانه وصل نیست. نشانه این است که یک نیاز زمینی در وجودتان بی پاسخ مانده است. آقای دکتر، شما دارید نردبان را با آسمان اشتباه میگیرید. من انکار نمی کنم که عشق زمینی و میل جسمانی وجود دارد. حتی در داستانهای من هم عشق زمینی مثل عشق شیخ صنعان به دختر ترسان پلیس به سوی حقیقت. اما شما همه چیز را در کمرگاه آدم خلاصه کرده اید. آن نیرویی که شما اسمش را لیبیدو می‌گذارید فقط یک قطره کوچک از دریای اشتیاق است. عشقی که من میگویم هوس نیست که با وصال جسم آرام بگیرد. آتشی است که هرچه بیشتر میسوزد تندتر میشود. هوس میخواهد بگیرد و مصرف کند، اما عشق میخواهد بدهد و فدا کند. چطور میتوانید میل مادری که جانش را برای بچهش میدهد یا عارفی که از نان شبش میگذرد را با میل جنسی یکی بدانید؟ این تقلیل دادن اقیانوس به یک لیوان آب است. اتفاقاً مثال خوبی زدید. همون عشق مادر و فرزند هم ریشش در تمایلات اولیه است. بذارید یک حقیقت تلخ اما علمی رو براتون بگم. ما توی روانکاوی مفهومی داریم به نام عقده اودیپ. ما عاشق خدا میشیم چون در کودکی از پدر میترسیدیم و همزمان به اون نیاز داشتیم. وقتی بزرگ شدیم و دیدیم پدرمون ضعیف است و میمیرد، یک پدر خیالی و قدرتمند در آسمان ساختیم به نام خدا تا همان امنیت را به ما بدهد. پس جناب شیخ، این درد مقدسی که از آن دم میزنید در واقع دلتنگی برای آغوش والدین است، نه اشتیاق برای حقیقت. انسان عاشق نمی شود که فداکاری کند. انسان عاشق می شود تا تصویر خودش را در دیگری ببیند. ما همه خودشیفته هستیم، حتی در اوج عاشقی. آقای دکتر، شما انسان را با قانون جنگر می‌سنجید. اگر عشق فقط خودخواهی و تلاش برای بقاست، پس داستان منصور حلاج را چطور تحلیل می‌کنید؟ او می‌دانست که سرش بالای دار می‌رود، اما نترسید و فرار نکرد. وقتی دست و پایش را می‌بریدند، می‌خندید و خونش را به صورتش می‌مالید تا زردی ترس دیده نشود. کدام غریزه حیوانی به موجود زنده دستور می‌دهد که برخلاف میل بقا عاشقانه به استقبال مرگ برود؟ حلاج دیوانه نبود. او فقط چیزی را دیده بود که ارزشش از جان بیشتر بود. منطق خودشیفتگی شما در برابر کسی که خودش را آگاهانه قربانی می‌کند چه جوابی دارد؟ در علم روانپزشکی ما به این حالت مازوخیسم یا خدازاری میگیم. لذت بردن از درد. حلاج شما احتمالاً از رنج کشیدن لذت می‌برده یا می‌خواسته با یک نمایش بزرگ توجه ها را جلب کنه. باز هم ریشش روانی است، نه الهی. او می‌خواسته با قربانی کردن خودش در ذهن مردم تبدیل به قهرمان یا خدا شود. این نهایت خودشیفتگی است که آدم بخواهد مرکز توجه تاریخ باشد، حتی به قیمت جانش. نامگذاری کردن درد درمان آن نیست دکتر. شما روی هر چیزی که نمی‌فهمید یک برچسب بیماری می‌چسبانید. مازوخیسم، توهم، روان رنجوری. اما حقیقت این است که عشق معادله سود و زیان را به هم می‌زند. حلاج درد را دوست نداشت، او معشوق را دوست داشت و درد فقط بهایی بود که باید می‌پرداخت. شما دنبال این هستید که من سالم بماند و لذت ببرد. عاشق دنبال این است که در معشوق گم شود و تا وقتی کسی گم نشود چیزی پیدا نمی‌کند. اگر این بحث دریچه تازه‌ای به روی ذهنتون باز کرده، با یه لایک و سابسکرایب سریع به همون انرژی بدید تا بریم ببینیم ته این جنگ عقل و عشق چی میشه.
جناب عطار، بیایید در مورد این اندوه عمیقی که در تمام اشعار شما و همفکرانتان موج میزند صحبت کنیم. شما مدام از گریه، ناله و درد حرف میزنید. علم روانکاوی به ما میگوید که شخصیت انسان در 5 سال اول زندگی شکل میگیرد. تمام ترس‌ها، اضطراب‌ها و غم‌های امروز ما ریشه در تروماهای کودکی دارد. شاید مادری داشتید که به شما محبت نکرده یا پدری سختگیر داشتید. این غم غربت که میگویید دلتنگی برای بهشت نیست. دلتنگی برای آن امنیت از دست رفته دوران نوزادی است. شما دارید یک مشکل حل نشده خانوادگی را به کل کائنات تعمیم می‌دهید تا تحملش راحت‌تر شود. آقای دکتر، شما دارید در ویرانه‌های دیروز دنبال گنج فردا می‌گردید. من انکار نمی‌کنم که رفتار پدر و مادر روی طفل اثر می‌گذارد. اما شما دارید انسان را در حد یک ظرف خاطرات پایین می‌آورید. غمی که من از آن حرف می‌زنم، جنسش با افسردگی شما فرق دارد. افسردگی یعنی از دست دادن چیزی در دنیا، اما درد عرفانی یعنی پیدا نکردن چیزی در دنیا. ما غمگینیم نه به خاطر اینکه کودکی بدی داشتیم. ما غمگینیم چون اینجا خانه ما نیست. مثل پادشاهی که او را در طویله زندانی کرده اند. آیا اگر طویله‌اش را تمیز کنید و به او آب نبات بدهید، یادش می رود که پادشاه بوده؟ این غم نشانه بیداری است، نه بیماری. این دقیقاً همون چیزیه که من به اون میگم فرافکنی. شما چون نمیتونید با واقعیت تلخ دنیا کنار بیایی، یه دنیای خیالی و طلایی در ذهنتون میسازید و بعد قصه میخورید که چرا اونجا نیستید. اما بذارید یک مفهوم مهمتر رو به شما معرفی کنم. سوپر ایگو یا فراخود. این همون صدای سرزنشگریه که در سرتون میشنوید و به شما احساس گناه میده. شما فکر میکنید این صدای خداست که شما رو به خاطر دوری توبیخ میکنه. نه، این صدای درونی شده پدره. این احساس گناه دائمی که در عرفان دارید حاصل ترس از تنبیه شدن توسط پدره، نه اشتیاق به وصل. شما فقط دارید خودتون رو شکنجه میدید تا پدر خیالیتون رو راضی نگه دارید. شما همه چیز را به پدر و مادر ربط می دهید، آقای دکتر. اگر انسان فقط محصول تربیت پدرش بود، پس چرا گاهی در اوج خوشبختی و رضایت پدر باز هم حس می کند چیزی کم است؟ آن احساس گناه که می گویید شکنجه نیست، یک قطب نماست. وقتی شما از مسیر اصلی دور می شوید، درد می کشید تا برگردید. اگر پای شما روی میخ برود و درد نگیرد خوشحال می شوید؟ نه، چون آن وقت پایتان عفونت می کند و قطع می شود. این درد روحی به ما می گوید برگرد، تو مال لجنزار نیستی. شما می خواهید این درد را با دارو خاموش کنید تا انسان راحت بخوابد. من می خواهم این درد را بیدار کنم تا انسان راه بیفتد. اما این بیدار کردنی که شما میگید خطرناکه. شما در واقع دارید غریزه مرگ، تاناتوس را تغذیه میکنید. من کشف کردم که در انسان همانطور که میل به زندگی هست، میلی پنهان برای بازگشت به نیستی و سکون هم وجود داره. اینکه شما مدام میگید بمیر قبل از آنکه بمیری یا دنیا را زندان میبینید، یک افسردگی عمیق و تمایل به خودکشی غیر مستقیمه. شما عاشق زندگی نیستید جناب شیخ. شما از سختی زیستن خسته شده اید و می‌خواهید با نام فنا فی الله خودتان را خلاص کنید. این عرفان نیست، این تسلیم شدن در برابر مرگ است. باز هم اشتباه کردید دکتر. مرگ برای شما پایان است. برای همین از آن فرار می کنید و اسمش را غریزه مرگ می گذارید. اما برای ما مرگ پل است. آن کسی که می خواهد بمیرد تا راحت شود بزدل است. اما آن کسی که می خواهد خامی خودش را بکشد تا پخته شود شجاع است. ما نمی خواهیم نابود شویم. ما می خواهیم وسیع شویم. قطره وقتی به دریا می رسد نمی میرد، بلکه دریا می شود. این درد زایمان است دکتر، نه درد مرگ. و برای تولد دوباره چاره‌ای جز درد کشیدن نیست. جناب عطار، بیایید در مورد هدف نهایی با هم رو راست باشیم. من تو کلینیکم بیمارانی دارم که من یا همون ایگو ضعیفی دارن. اینا نمیتونن تصمیم بگیرن، اراده ندارن و زیر فشار غرایز یا جامعه خرد میشن.
هدف تمام تلاش‌های روانکاوی اینه که این ایگو رو اونقدر قوی کنین که مثل یک پادشاه مقتدر بر مملکت وجودش حکومت کنه. ما می‌خوایم انسان فردیت داشته باشه، مرزهاش مشخص باشه و بتونه بگه من هستم. اما نسخه‌ای که شما میپیچید دقیقاً برعکسه. شما مدام میگید خودتو بشکن، نیست شو، فنا شو. شما عملاً دارید مردم رو به سمت فروپاشی روانی و جنون دعوت میکنید، نه سلامت. آقای دکتر، شما دارید دیوارهای زندان را رنگ میزنید و فکر میکنید کار بزرگی کرده اید. آن چیزی که شما اسمش را ایگو یا شخصیت میگذارید، در نگاه ما بزرگترین بت است. تا وقتی کسی میگوید من، یعنی خودش را از کل هستی جدا میداند. تمام جنگ‌ها، خونریزی‌ها و رنج‌های بشر زیر سر همین کلمه من است. شما می‌خواهید این فرعون کوچک را چاق‌تر و قوی‌تر کنید تا بهتر حکومت کند؟ اشتباه می‌کنید. راه نجات در قوی کردن این دیوار نیست، در خراب کردن آن است. این حرفا روی کاغذ قشنگه، ولی در واقعیت خطرناکه. در روانشناسی وقتی مرز بین من و دنیای بیرون از بین برود، ما به آن میگوییم سایکوز یا روانپریشی. دیوانه ها هم فکر میکنند با دیوار و درخت یکی شدند. جناب شیخ، انسان سالم باید با اصل واقعیت زندگی کند، نه در توهم یکی شدن با جهان. بلوغ یعنی پذیرفتن این که من یک نفرم، جدا از دیگران، با محدودیت‌های مشخص. شما دارید به مردم وعده یک بهشت خیالی می دهید تا از مسئولیت فرد بودن فرار کنند. این عرفان نیست، این خودکشی شخصیت است. دنیایی که شما آن را واقعیت می‌نامید، از نظر ما فقط سایه یک حقیقت دیگر است. شما میگویید اگر مرزها برداشته شود دیوانگی است؟ بله، از نظر عقل جزئی شما دیوانگی است، اما این دیوانگی برتر است. مثل پروانه‌ای که خودش را به آتش می‌زند. از نظر کرم‌های ابریشم آن پروانه خودکشی کرده، اما پروانه می‌داند که تازه به نور رسیده است. شما می‌خواهید انسان‌ها مثل سنگریزه در کف رودخانه باقی بمانند، سخت و جدا. اما من می‌گویم باید مثل قطره باران باشیم که وقتی به دریا می‌رسد نمی‌ترسد. او گم نمی‌شود دکتر، او دریا می‌شود. این خودکشی نیست، این بیکرانگی است. ولی جناب شیخ، جامعه با قطره‌هایی که دریا شده اند ساخته نمی شود. تمدن با انسان‌هایی ساخته می شود که قانون را می فهمند، حق و حقوق سرشان می شود و مرز خود و دیگری را رعایت می کنند. اگر همه بخواهند فنا شوند، چه کسی نان بپزد؟ چه کسی قانون بنویسد؟ این تفکر شما انسان را منفعل و بی‌تفاوت بار می آورد. من به بیمارم یاد می دهم که مسئولیت امیال و کارهایش را بپذیرد. اما شما به او می گویید تو نیستی، همه چیز اوست. این سلب مسئولیت است. با این منطق جنایتکار هم می تواند بگوید من نبودم، تقدیر بود. اتفاقاً برعکس. کسی که از خود گذشته تازه مثل خورشید بی توقع خدمت می کند. چون دیگر اسیر سود و قدرت نیست. جامعه پر از ایگو جهنم است. اما جامعه بی خود بهشت. درست مثل پایان کتابم منطق الطیر. وقتی آن سیمرغ رنج کشیده در قله قاف به آینه نگاه کردند و دیدند که خودشان همان سیمرغ هستند. حقیقت همین است دکتر. تا وقتی 30 تا من نمیرند و یکی نشوند، سیمرغی متولد نمی شود. پس این فروپاشی نیست، این نهایت همبستگی است. جناب عطار، بیایید بحث رو با یک نتیجه گیری شفاف تمام کنیم. من در کتابم آینده یک پندار The Future of an Illusion نوشتم که مذهب روان رنجوری وسواسی عمومی بشر است. انسان ضعیف وقتی جلوی قدرت وحشتناک طبیعت و ترس از مرگ کم می‌آورد، پدری آسمانی خدا را می‌سازد تا آرام شود. اما بشر بالغ باید این داروی مسکن را دور بریزد و با واقعیت تلخ تنهاییش روبرو شود. علم تجربی تنها چراغی است که ما داریم. شاید نورش کم باشد، اما واقعی است. عرفان شما فقط تاریکی‌هایی است که علم هنوز آنجا را روشن نکرده است. آقای دکتر، شما میگویید خدا پندار است؟ من میگویم کل این دنیای مادی که شما سفت به آن چسبیده اید،
خودش یک خواب آشفته است. ما معتقدیم که انسانها در این دنیا خوابند و مرگ لحظه بیدار شدن از این رویاست. شما با ابزار علمتان دارید قوانین داخل این خواب را اندازه می‌گیرید. اینکه دیوار خواب چقدر سفت است یا جاذبه خواب چقدر است. اما من به هم فکرانم تلاش می‌کنیم شما را تکان دهیم تا از خواب بپرید. شما دارید رؤیای بیمار را تحلیل می‌کنید. ما می‌خواهیم بیمار را بیدار کنیم. وقتی بیدار شوید می‌بینید که این واقعیت شما حبابی بیش نبوده است. ولی جناب شیخ، این علم است که ما را نجات داده، نه عرفان. برد، دارو، هواپیما، واکسن، اینها محصول عقل و مشاهده است. عرفان شما در طول تاریخ چه کرده؟ فقط مردم را در خلسه و فقر نگه داشته و گفته دنیا ارزش ندارد. علم نوری است که خرافات را پاک می کند. هدف من این است. جایی که نهاد بود، باید من حاکم شود. یعنی عقلانیت باید جایگزین غرایز و تخیلات شود. ما باید روی پای خودمان بایستیم، نه اینکه منتظر دستی از آسمان باشیم. علم شما محترم است دکتر، اما کارش شناختن پوسته است، نه مغز. شما می توانید تعداد گلبرگ‌های یک گل را بشمارید، وزنش کنید و ساختار سلولیش را زیر میکروسکوپ ببینید. اما هرگز نمی توانید با ابزار علمی عطر آن را پیدا کنید یا بفهمید چرا زیباست. عقل شما مثل چراغ است، ولی عشق مثل خورشید. وقتی خورشید طلوع کند، کسی چراغ روشن نمی کند. شما با علمتان قفس انسان را راحت‌تر و مجهزتر کردید. کولر و بخاری برایش گذاشتید. ولی در قفس را باز نکردید. پرنده برای پریدن چیزی بیشتر از نان و رفاه می‌خواهد. به نظر می‌رسد که به توافق نمی‌رسیم چون زبان هم را نمی‌فهمیم. من به خدای لوگوس یا همان عقلانیت ایمان دارم. صدایش آرام است اما آنقدر تکرار می‌کند تا شنیده شود. انسان در این کیهان تنهاست جناب شیخ و بلوغ یعنی شجاعت پذیرفتن این تنهایی. من انتخاب می‌کنم که با حقیقت تلخ فانی بودن روبرو شوم تا اینکه با دروغ شیرین جاودانگی خودم را گول بزنم. قضاوت با تاریخ باشد که کدام یک از ما انسان را بیدار کرد و کدام یک او را خواب کرد. تنهایی شما تنهایی یک کودک یتیم در بیابان است. اما تنهایی ما خلوت عاشق با معشوق است. شما انتخاب کردید که با من بمانید و بپوسید. ما انتخاب کردیم که در او گم شویم و جاودانه شویم. باشد آقای دکتر. شما با عقلتان بمانید تا ببینید مرگ با استدلال‌هایتان چه می کند. ما هم با عشقی می رویم که مرگ در برابرش زانو می زند. پایان داستان شما تبدیل شدن به خاک است. پایان داستان ما تبدیل شدن به سیمرغ. پرونده عطار و زیگموند فروید بسته شد. اما جنگ دنیاهای متفاوت هنوز ادامه داره. اگر میخواید ببینید ته خط پوچی و رنج به کجا میرسه، ویدیوی شاهکار خیام در برابر داستایوفسکی رو از دست ندهید. و اگه دنبال دعوای قدرت و عشق هستید، همین الان روی مناظره جنجالی مولانا و نیچه کلیک کنید.